تو این قسمت از برنامه می‌خوایم حسابی تو شهر ایروان بچرخیم و چند جای مختلف شهر رو بهتون معرفی کنیم. روز سوم سفر ما و معرفی جاهایی مثل بازار پتاک، بازار بنگلادشی‌ها، پاساژ دالما گاردن و فودکورتش، برندایی که تو این پاساژ هستن، فروشگاه زنجیره‌ای یروان سیتی و روز چهارم سفر ما و معرفی بیشتر هتل سنترال سیتی، مسجد جامع کبود ایروان، یکی دیگه از شعبه‌های فروشگاه یروان سیتی، باغ وحش ایروان، پارک خزندگان ایروان، پاساژ مگامال، فودکورتش و مغازه‌هاش و در نهایت هم گشت کوچیکی اطراف میدون فریدوم ایروان. پس همراه ما باشین تو قسمت دوم برنامه وقت سفر به ارمنستان. سلام، من محمد هستم و خوش اومدین به قسمت دوم برنامه وقت سفر که از رادیو فرهنگ پخش میشه. تو قسمت قبلی ما در مورد سفر 24 ساعتمون از تهران به ایروان صحبت کردیم. اگر میخواین به صورت زمینی به ارمنستان با اتوبوس برین، حتما این ویدیو رو ببینید که همین بالا لینکش براتون گذاشتم. و همینطور اتاق ما توی سنترال هتل ایروان رو تحویل گرفتیم، یه ذره اون رو برای شما معرفی کردیم و یه گشت کوچیکی توی خیابون‌های مختلف شهر ایروان، خیابون شمالی و میدان فریدومشون زدیم. روز سوم ما ساعت 9 برای صبحونه رفتیم طبقه پایین هتل. اینو بگم که من اصلا کلا یادم رفت گوشی رو ببرم اونجا، به خاطر همین هیچ فیلمی از صبحونه ندارم و حدود ساعت 10:30 از هتل اومدیم بیرون. چیزی که هستش، من قبل از اینکه شروع بشه سفرمون به سمت ایروان یه سرچ کردم و به این نتیجه رسیدم که اپلیکیشن دابل جی که یه چیزی تو مایه‌های هم تپسی و اسنپ خودمونه، بهترین اپلیکیشن تاکسی اینترنتی توی شهر ایروانه و اون نصب داشتم، اکانتم حتی توی تهران ساخته بودم و تقریبا از اینجای سفر به بعد هر جایی که من میخوام تاکسی بگیرم دارم با اپلیکیشن دابل جی این کار میکنم. امکانات زیادی داره، شما راحت میتونید به صورت نقدی هزینه سفرتون پرداخت کنید، لازم نیست اعتبار حسابتون افزایش بدین توی خود اپلیکیشن. از هر جای شهر که خواستین لوکیشن اولیتون انتخاب میکنید، توی سه تا سطح دابل جی اسپیشال و دابل جی اکونومی براتون میتونه تاکسی رو پیدا بکنه. ابتدای سفر هزینه مسیری که میخوایم بریم رو به صورت حدودی، حالا 200 درهم بالا پایین برای شما مینویسه و در انتهای سفر هم روی اپلیکیشنتون هزینه نهایی تاکسی نوشته شده. توی مسیر وقتی به سمت ایروان می‌اومدیم، یکی از همسفرهای ما که از ارمنه بودن معرفی کردن یکی از بازارها، دو سه تا بازار به ما در اصل معرفی کردن و یکی از این بازارها بازار پتاک بود. پس همین شد که ما یه تاکسی دابل جی گرفتیم و رفتیم به سمت بازار پتاک. ولی وقتی رفتیم اونجا دیدیم اصلا داستان یه چیز دیگه است. که بازار پتاکه ولی نامو نمیدن. خدا رو شکر یکی نفرم انگلیسی حرف نمیزنه. اینجا الان بازار پتاکه ولی خب از این چیزی در زبان ما هست میگیم که اینم شانس مایه. تمام مغازه‌ها بسته هم، مثل که تا جایی که من الان فهمیدم اعتصاب کردن و در شهرشون ولی چیز خاصی هم نداره. این تمام چیزایی که شاید توی بازار ما هم هست کم از چین هم مونده دیگه. در کل این راستی تمام مغازه‌هاش اگه بخوام براتون بگم سمت همین پتاک و این سمت همه لوازم‌های چینی که زیادم اگه نیومدین هم یعنی فرقی نمیکنه، چیز خاصی رو از دست نمیدین و همه چیزای چینی. بعد قیمت ها تقریبا هم قیمت های تهران، یعنی فرق خاصی نداره. میخوام بگم از وسیله‌های لوازم جامعه موبایل بگیر تا لباس همه همون قیمت ها و حالا یه ذره بالاتر یه ذره پایین‌تر، ولی به درد نمیخوره. این قسمت رو میتونه واسه این قسمت هدر نکنه. خلاصه وقتی ما بودیم وضعیت اینجوریه تصمیم گرفتیم وقتمون بیشتر از این اینجا تلف نکنیم و یه تاکسی دابل جی بگیریم و بریم به سمت بازار بنگلادشی‌ها که بازم همون همسفرمون بهمون معرفی کرده بود. تاکسی که این دفعه دابل جی برای ما پیدا کرد بود یه اوپل سبز بود و هزینه رفتن از پتاک به بازار بنگلادشی‌ها چیزی حدود 1000 درهم شد. اینه
نه اینکه یا ابدا بهتره این نباشه. بود ساعت 12 بود که رسیدیم به بازار بنگلادشی. این دفعه خدا رو شکر بازار باز بود. خب اینجا بازار بنگلادشی‌ها بود که ما اومدیم، البته یه دونه بنگلادشی هم ما اینجا ندیدیم. تقریبا همون چیزایی که تو پتاک می‌دیدیم با یک حالا حجم بیشتر و یه مساحت بیشتری، ولی بازم خیلی ارزشی نداره. اصلا شما توریست هم زیاد اینجا نمی‌بینید. همون جنسای چینی با همون قیمتی که شما تو ایران ممکنه پیدا بکنید و فقط تفاوتش اینه که اگر چیزی رو احتیاج داشته باشین شاید به درتون میخوره. مثلا من خودم یک کیف میخواستم که بگیرم، حالا تهران وقت نداشتم بگیرم، اینجا مثلا اومدم بگیرم که البته بازم اون مدلی که من میخواستم رو نداشتم. در کلش اینجا هم زیاد جایی نیستش که بخوام، شاید ممکنه بهتون بگن که مثلا بازار بنگلادشی ارزون و این داستانا، ولی همچین اتفاقی نمیفته، اصلا همچین چیزی نیست و فقط یه هزینه تاکسی متحمل میشید که بخواید بیاد اینجا، آخرش هم چیز خاصی رو پیدا نمی‌کنید. و ضمن اینکه اینجا اصلا دیگه هیچ نیست برای کسی، یعنی حتی شما برای گفتن مثلا کلمه نمیدونم قیمت این چنده یا نمیدونم تخفیف داره یا همچین چیزایی باید از گوشی استفاده یا گوگل ترنسلیت استفاده کنید و بهشون بگید. و در ضمن که وقتی شما بهشون میگین تخفیف، واقعا هم تخفیف میدن، یعنی مثلا میگه 4000 درام، شما میگین تخفیف، میگه اوکی 3000 درام، خیلی ریلکس، یعنی قشنگ معلومه که اگر بفهمن که توریست هستید مثلا چند برابر میخوام باهاتون حساب کنن. حالا چند برابر که نه، ولی مثل همه جای دنیا بیتشون رو قیمت دیگه داشت حدود ساعت 1 میشد و با این وضعیت که دیدیم ریسک نکردیم، گفتیم این دفعه بهتره که بریم یکی از پاساژایی که میگن خوبه توی شهر ایروان. به خاطر همین یه دونه تاکسی اینترنتی گرفتیم دابل جی به سمت پاساژ دالما گاردن. این دفعه هزینه تاکسیمون شد 1100 درام. بالاخره یه بازار خوب پیدا کردیم. پاساژ دالما گاردن همونطوری که میگفتن به نظر پاساژ خوب میرسید. خیلی از برندها رو میتونستیم مثل سواروسکی، پاندورا، زارا، برشکا و خیلی برندهای دیگه ببینیم. بعد از اینکه یه چرخی تو پاساژ زدیم رسیدیم به یک فروشگاه زنجیره‌ای که معمولا اکثر جاهای این تو اکثر پاساژهای بزرگ ایروان دیده میشد، ایروان سیتی. تصمیم گرفتیم بریم داخل فروشگاه و یه چرخی بزنیم، شاید هم یه ذره خرید کردیم. فروشگاه بزرگی بود، تقریبا توش همه چیز میشد پیدا کنیم.
مخصوصا این قهوه‌ساز دلونگی که 1000 چش منو گرفته بود، از مسئول فروشگاه خواستم بیاد باز کنه و یه ذره برام توضیح بده که چه شکلیه. البته اینو بگم که بعد از اینکه این بنده خدا انقدر توضیح داد و زحمت کشید، من یه ذره ترسیدم، گفتم شاید چون تست خاصی نداشت و ما هم تا بخوایم برگردیم نمیشد بگیم مثلا 3 روز 4 روز دوباره بخوایم برگردیم اینجا و اینو پس بدیم، پس بیخیال شدم. ولی با اینکه خیلی قیمتش خوب بود. نمیدونم شراب یا ویسکی چیه، قیمت 569,000 درام. چقدر سرتیفیکتش جالبه. شمارهش نوشته شده، امضا 2004 اگه اشتباه نکنم تولید شده. یه سیدی داره همونش که نمیدونم این حالا شاید خواننده بوده چیزی بوده. جزو فکرم گرون قیمت ترین محصولات اینجاست. ولی این هم مثلا این هم هست که گرون قیمت حدود فکر میکنم 3 تومن دقیقه می‌نویسن 46,000 درام. خیلی شیک. تقریبا دیگه همه فروشگاه گشتیم. آخرش این سوژوکا رو دیدم که دیگه خیلی حالا اینجا معروفه و خیلی مثلا جزو شیرینی‌های سنتی شده که اینا رو هم دیگه با این قیمتایی که حالا می‌نویسم گذاشتم. من احتمالاً از اینا بگیرم که چند تا طعم مختلفش رو انتخاب کنم. بیشترش به نظرم توش حالا گردو و بادام زمینیه، ولی اینجا الان دارم می‌بینم همه چی داره. یعنی از طعم‌ها رو این حالا تمام میوه‌های مختلف و بادام و گردو همه چی رو داره. اینا طعمش هم خیلی خوبه. حالا برعکس چیزی شما فکر می‌کنید شاید فکر خیلی شیرین باشه، ولی چون من صبحونه دقیقاً از اینا خوردم خیلی نه شیرینی زیادی داره نه کمه، مثلا دل رو بزنه این شکلی نیست اصلا. مغزش هم که بسیار بعد از اینکه یکم توی فروشگاه چرخیدیم دیگه حدود ساعت 4 داشت میشد و ما هم داشتیم می‌اومدیم بیرون. این خوراکی‌های خوشمزه‌ای که اینجا می‌بینیم یه چیزی حدود 40,500 درام هزینه‌اش میشه. فودکورت این پاساژ فودکورت خوبی بود، یعنی فضای خوبی داشت، رستوران‌های زیاد، شعبات زیاد. برگر کینگ و پیتزا ها تقریبا حالا حداقل شاید اون تایمی که ما اینجا بودیم به این شکل بود. توی تمام پاساژها و خیابونا من دیدم که تعطیل بودن، ولی KFC باز بود. پس ما یه تایم کوتاهی اینجا نشستیم تا از KFC یک ناهاری بگیریم و ناهاری بخوریم که یه چیزی حدود 3600 درام هزینه داشت. زیاد وقت رو تلف نکردیم، بازم اومدیم پایین تا یه گشت و گذاری تو فروشگاه‌ها بزنیم. یک فضای بسیار بزرگی برای طلا فروشی، یعنی بازار طلا فروشاشون بود که عملاً طلاهایی که داخل ارمنستان هست اصلا قابل مقایسه با طلاهایی که توی کشور خودمون هستش نیستش. اکثرا طلاهای 18 عیار با قیمت‌های بالا و کیفیت خیلی پایین. پس زیاد اینجا نگشتیم و رفتیم مغازه‌های دیگه. بعد از یه ذره گشتن تو پاساژ یه ذره خریدای کوچیک، برگشتیم توی فودکورت تا یه بستنی بخوریم. بعد از فکر میکنم 8 ساعتی بود که توی این دارما گاردن بودیم، میتونم بگم که دارما گاردن پاساژ واقعا خوبیه. شما حتی شاید بتونید 2 روز هم بیاین اینجا بچرخید. من هنوز طبقه منفی 1 رو ندیدم و اینکه برعکس اون دو تا پاساژ اولی که امروز دیدیم، این پاساژ به نظر من کاملا ارزش شمردن داره. جنسایی که اینجا میتونید پیدا کنیم نه جنساییه که به نوعی قیمتش بخواد پایین‌تر از اینا باشه، شاید حتی یه ذره بالاتر هم باشه، ولی به جای شما میتونید جنس اصلی رو به برنده خیلی خوبی رو اینجا تهیه کنید. بعد از خوردن بستنی برگشتیم پایین تا بریم نمایندگی زارا. یه سری خرید انجام دادیم. از نظر قیمتی اگه بخوام بگم که دستتون بیاد از چجوریه،
مثلا این کاپشن زارا که خیلی چشم من گرفته بود یه چیزی حدود 33,000 درام هزینه‌اش بود که اگه بخوایم بگیم نسبت به نمایندگی‌های زارا توی استانبول به نظر من قیمتش بالاتر بود. ولی خب لامصب خیلی خوشگلی بود و نمیشد بهش نگفت. تا ما از زارا بیایم بیرون دیگه ساعت حدود 9:30 شده بود و تصمیم گرفتیم که شام تو همین پاساژ بخوریم و بعد برگردیم سمت هتل. پس برگشتیم بالا سمت فود کورت، یکی از رستوران‌های زنجیره‌ای که دیده بودم چند جای دیگه هم باشه توی این فود کورت هم بود، همین بود که نمیدونم حالا تاآپ خونده میشه تاواپ خونده میشه، ولی یه پیتزا فروشی و سوشی فروشی اونا بود و ما تصمیم گرفتیم که یه پیتزا از اینجا بگیریم. اصلا خوب نبود، این نمیدونم شاید برای خودشون خوب بود ولی واقعا دیگه نسبت به پیتزای ایران اصلا مزهش جالب نبود. ما حدود 6 تا اسلایس گرفتیم که هزینه‌اش چیز حدود 2620 درام شد، حدوداً که نه دیگه دقیقاً. از پیتزا که بگذاریم ولی بجاش این لیوان خوشگل کوکاکولا رو ببینید که من 7020 درام از اون پایین از یکی از فروشگاه گرفتم. بعد از یه گشت‌وگذار حسابی توی پاساژ دالما گاردن تاکسی گرفتیم و برگشتیم به سمت هتل. صبح شما بخیر. روز 4 سفر ما شروع شده و بعد از خوردن صبحونه میخوایم از هتل بزنیم بیرون. اینجا رستوران سنترال هتل، همونطور که می‌بینید فضای خیلی آروم خوبی داره. معمولا چیزی که من دوست دارم توی هتل مثلا اینجوری 4 ستاره کوچولوی خوشگل که خیلی هم شلوغ نمیشه اینه که توی رستوران همیشه خلوته، خیلی شلوغ نمیشه. منوی رستوران هم کامل بود. حتما من تو روزهای بعدی براتون فیلم میگیرم و تو قسمت‌های بعدی براتون میذارم منوی کامل صبحانه رو. بعد از صبحونه ما گفتیم که بریم یه ذره پیاده بریم اطراف هتل بچرخیم و بدون برنامه خاصی ببینیم که دست تقدیر ما رو به کجا میرسونه. بعد از اینکه یه ساعتی پیاده روی کردیم و از فروشگاهی که کنار خیابون میدن لباس فروشی‌ها و فروشگاه محلی یه ذره چیزی ما خریدیم. من یه کیف خریدم و یه ذره لباس. دست تقدیر ما رو به اینجا رسون، مسجد کبود ایروان. مثل اینکه این مسجد تو دهه 70 ایران برای ارمنستان این در هست بازسازی کرده. گفتیم یه سر بریم داخل این مسجد ببینیم فضای داخل چجوریه. در اصل این مسجد یکی از 8 مسجدی بوده که تو زمانی که ارمنستان بخشی از ایران بوده در این کشور وجود داشته و الان فقط از اون 8 مسجد این مسجد باقی مونده. سال 1764 ساخته شده و الان همونطور که می‌بینیم واسه خب یه سری توریستایی که توی ایروان بودن اومدن به این مسجد جالب بود دیدن معماری اسلامی و برای کسرت توریستایی که نیومده باشن ایران نیومده باشن خب اینجا جای خوبیه در کنار کلیساهایی که توی ارمنستان میتونن ببینن، حالا یه بافت اسلامی هم میبینن. خب دیگه فکر کنم کافی باشه بریم باغ وحش. همینطور که بازم داشتیم پیاده میرفتیم این نمای قشنگ و جالب نظر ما رو به خودش جلب کرد و ما گفتیم بریم ببینیم داخل اینجا چیه. وقتی که داخلش اومدیم دیدیم اینجا جای عجیب و غریب نیست، فقط یکی دیگه از شعبه‌های همون فروشگاه زنجیره‌ای یروان سیتیه. همینجور که شما دارین فضای داخلی این فروشگاه و اجناس رو می‌بینید نمیدونم براتون جالبه یا نه، ولی من خودم وقتی که ویدیوهای خب شهر ایروان رو می‌دیدم قبل از سفر میگفتم که با فضاش آشنا بشم. خیلی دوست داشتم قیمت‌های مختلف رو بگن. حالا من قبل از اومدن به این فروشگاه هم یکی از فروشگاه‌هایی که یعنی برای خرید خودشون بخری مثل یه لباس فروشی تو تهران رفتم اونجا و یه شلوار گرفتم، قیمتش شد 14,000 درام. حالا نمیدونم شاید به کارتون بیادیم ما شما خواستیم این لباس بخریم. خب دیگه چون چیز خاصی از اینجا نمیخواستیم خرید خاصی هم نکردیم و فقط یه تاکسی دابلجی گرفتیم سریع به سمت باغ وحش ایروان که هزینه‌اش 1000 درام میشد.
این هم از باغ وحش ایروانی، یه باغ وحش بزرگ، فضای بسیار خوب. قبل از اینکه ما به گیت ورودی برسیم و بخوایم بلیط تهیه کنیم، خیلی غرفه‌های مختلف وجود داشت، تنقلات بود و غیره. یکی از اینا تیراندازی بود. عزیزان دل، من تیراندازیم خوبه چون توی خدمتم نمره تیراندازی 10/10 شده بود. پس با اعتماد به نفس کامل تفنگو گرفتم تو دستم و این آقا به من گفتش که اگه 10 تا از 10 تا تیرتو کامل به هدف بزنی یه جایزه ویژه داره. خدایی من همه تیرها رو داشتم میزدم تا اینکه تیر نهم بود. این خود تیر توی تفنگ بادی گیر کرد و یکی از تیرها رو متاسفانه از دست دادم. در صورتی که در کشور ارمنستان شما تیرا رو 9 از 10 بزنید، ایمنده هم نه دبلیون این برنده میشید. این هم از گیت بلیط فروشی باغ وحش. ورودی باغ وحش برای هر نفر 1000 درام بود. انواع و اقسام پرنده ها و حیوانات مختلف در شرایط به نظر شرایط خوب بود، حداقل چیزی که ما میدیدیم. البته که خب خیلی از دوستان و عزیزان مطمئناً به درست شاید نظرشون این باشه که نباید حیوانات رو توی فضای باغ وحش زندانی کرده، باید توی طبیعت باشن. ولی خب بهتون قول بدم این نسبت به چیزایی که من تو ایران باغ وحش نرفتم، ولی خب چیزایی که میشنویم خیلی خیلی شرایط نگهداریشون بهتر بود. دیگه من سعی میکنم توی باغ وحش زیاد براتون صحبت نکنم تا خودتون تصویرها رو ببینید و لذت ببرید. چون دیدم همه این زدن اینا تمام She's cute.
که میری از این دستگاه دقیقا با همین ست هست. اولی برای یه چیزی شبیه شیطونکه، دومی شانسیه توش مثلا چیزای انگشتری برای دخترها، سومی آدامس. ولی آدامسش خوشمزه است. شبیه اون 15 سال پیش بود تو تهران هم بود، یه سری اینجوری بود آدامس. حلالش کردم. بعد از اینکه از باغ وحش ایران خارج میشی، دقیقاً کنار در ورودی باغ وحش یک فضای دیگه وجود داره که به نوعی باغ خزندگان میشه گفت، یا یه جایی بود که کلا خزنده ها و مارها و ماهی های مختلف، آکواریوم های مختلف وجود داشت اونجا. خب از باغ وحش اومدیم بیرون و همینطوری که این دوتا ماشین خوشگل رو داریم میبینیم، ما یه تاکسی دابل جی گرفتیم به سمت یه پاساژ دیگه که شنیده بودیم جزو پاساژهای خوب ایروانه به اسم مگامال. هزینه این تاکسی 1000 درام شد، این در از 800 درام روی اپلیکیشن من نوشته بود، ولی این بنده خدا گفتش که کف هزینه به حساب سوار شدن همون 1000 درام. مگامال هم پاساژ خوبی بود، مثل دالان گاردن بود. برندهای خوب، فروشگاه‌های خوب، فودکورت خوب. حتی وقتی وارد فودکورت مگامال هم میشی تقریبا همون ترکیب دوباره اینجا هست، با توجه که حالا این دامون تایم می‌کنیم که پیزاها رو ترکیب ولی پیزاها اینجا هم هست. KFC و این سمت هم واسابی، این دوتا رو امتحان کردیم. غذاهای مکزیکی هم اینجا به نظر مثلا یک دو شعبه دیگه هم غذای مکزیکی بود و غذاهای چینی هم آسیایی هم تقریبا میشه گفت $70 و زیاد سفارش دادیم. اومدم در به در تا این ایستگاه اتوبوس به شما نشون بدم. یکی از چیزهای حمل نقل ایروان خب اتوبوساشه، ولی ما فکر نکنم که اصلا سوار بشیم. ولی به جای چیزی که من خیلی دوست دارم سوار بشم تو جاهای مختلف، صندلی ماساژه. واقعا وقتی پاساژ گرده میکنی بعدش یه صندلی ماساژ خوب قشنگ حالتو جا میاره، حالا میخوای هر جا که باشی. قضیه اینجا اینجوریه، 200 درام 3 دقیقه ماساژ. ساعت دیگه 8:30 شب شد و یه تاکسی به سمت هتل. بازم تاکسیمون از دابل جی گرفتیم. تمام تاکسی که تنجی گرفتم تاکسی های نرمالشه، یعنی اسپشیالش نیستش. توی مسیر راننده تاکسی برای ما توضیح داد که از کنار یک کارخونه آبجوسازی داریم رد میشیم، ولی خب دیگه دیر بود برای واسطه و فکر کنم مثلا بازم نبود. وقتی هم که رسیدیم به هتل یک مارگاریتا با یه پرتقال سفارش دادیم
که اونا شد 4800 درهم. من چون سپردی بودم یکی برام پول بیاره و باید میرفتم ازش میگرفتم، رفتم به سمت میدون فریدوم، یه گشت‌وگذاری اونجا داشتم. هنوزم اون فستیوال بود و موزیک‌های مختلف و جوونا جمع شده بودن. داشتم برمیگشتم پیاده به سمت هتل که دیدم این خانم ارمنی وایستاده و داره یه آواز سنتی ارمنی انگار میخونه. Thank you. I can't get what you say. فرانسیا، امریکا، Iran. ایران، قشنگ ایران. Thank you. ضمن اینکه این خانم به من خیلی لطف داشتن، من دیگه ترجیح دادم که سریعتر برگردم سمت هتل و اینجا هم قسمت دوم برنامه ما وقتی سفر به ارمنستان تموم میشه. ممنون میشیم واقعا که لایک کنید، سابسکرایب کنید، پیشنهادی که دارین برای ما بنویسید. اینجا شما دو تا لینک دیگه میبینید که یکیش قسمت سوم برنامه وقت سفر به ارمنستان هستش و یکی دیگه هم پلیلیست کامل وقت سفر. مرسی از اینکه این ویدیو رو تماشا کردین. توی قسمت بعدی میبینمتون.